درگذشت یعقوب جان معروف ادوکت حق تلاش و صاحب مکتب شاگردان و وکیلان مدافع کشور و هر نفری که او را میشناخت به اندوه کشید. مرگ ناگهانی بر اثر سکته قلبی او را در سن 69 سالگی در ساعت 3 شب 8 ایون از میان در بود. یعقوب معروف بیشتر از نصف عمر خود را تنها به ایفای ادوکتی و تنها از پرونده های شهروندی از مردم جرب دیده دفاع میکرد. این خبر را نخست حمزه حکیمزاده رئیس اتحادیه ادوکات‌های پایتخت در صفحه فیسبوکیش روز 8 ایون نشر کرد و همچون شاگرد از استاد خود اظهار اندوه کرده است. وی میگوید مرد از نماد پاکی، راستی، جوانمردی و نیکی و نیکوکاری ادوکاتوری تاجیک تلفات بزرگ داد. مقام استاد یعقوب معروف مهر و محبت او در دل ما دائما گرامی خواهد ماند، میگوید شاگرد او. آنهایی هم که زیر این خبر مرگ نابهنگام نوشتن از مرگ یک ادوکات حقجو اظهار تأسف کردند. یعقوب جان معروف پس از ختم فاکولته حقوق شناسی دانشگاه دولتی یک مدت در مرکز نوتاریوس شهر دوشنبه کار کرد و سپس به حمایت افراد جرب دیده در بحث‌های دادگاهی می‌پردازد و اصلا به پرونده‌های شهروندی سر و کار می‌گیرد. دلارام سعید و یکی از شاگردان یعقوب جان معروف میگوید چند پرونده شهروندی که حمایت میکرد در وقت‌های اخیر به بحث وزارت کارهای داخلی با رادیو آزادی تعلق داشت. وزارت کارهای داخلی مشت خود را همیشه در مرافعان نشان میداد، ولی یعقوب جان با دانش حقوقی و تمکینی داشت بر اساس قانون کودکس‌ها توانست حمایت کند. در چند بحث‌های دیگر علیه رادیو آزادی از فعالیت پروفسیونالی کارمندان شرکت نموده و دفاع کرده است و حق را به حقدار رسانیده است. 3 سال پیش بعد از امتحان وزارت عدلیه تاجیکستان تقریباً 1,500 وکیل دفاع حق فعالیت را از دست دادند. حالا 800 نفر مقام وکیلی مدافع را دارند و تمام. تاجیکستان بعد چنین اتستات زیر تنقید سخت سازمان‌های حامی حقوق قرار گرفت که گفتند مقامات با همین بهانه هستند از وکیلان دیگراندیش خلاص شوند، چون وکیل دفاع که از حق مخالفان دولت حمایت می‌کردند یا حکومت را آشکار تنقید کردند پس پنجره رفتند. یعقوب جان معروف از جمله ادوکات‌هایی بود که از فشار و سنجش‌های وکیلان و به دادگاه کشیده شدن آنها ناراضی بود و اظهار ناراحتی می‌کرد. در صحبت‌هایی که در حاشیه بحث‌های دادگاهی می‌کرد میگفت در همین سنجش‌ها تقریباً 1,500 نفر ادوکات کارش را از دست داد. به اهالی بیش از 9 میلیون نفری تایستان وکیل مدافع نمی‌رسد. عبدالقیوم یوسفوف وکیل مدافع شناخته تایستان میگوید با یعقوب جان معروف در یک مرافعه که هر دو از دو طرف مخالف حمایت میکردند شناس شدند. و با یادآوری از یعقوب جان میگوید شخص دانشمند و صاحب کسب بود و مهمتر از همه پاک وجدان بود. بزلگوی بود، نقل کردن لطیفه را دوست می داشت، تنقید را با تحمل قبول می کرد. یعقوب جان معروف اگر عمرش وفا می کرد در 8 آگوست یعنی پس از 2 ماه به سن 70 قدم می ماند. اما شاگرد وفادارش حمزه حکیمزاده میرزاولیان میگوید بحث‌های شهروندی هم به حد پرماجرا و تیزتون صورت میگیرند و این همه را یعقوب جان با یک تمکین در خودش حمل میکرد و سالهای زیاد در این سند نهایت او را به سکته قلبی روبرو کرد که دیگر برای همیشه ما را ترک کرد. روحش شاد باد.